داخل سند ویزیو من میخوام بیام یه دونه اتاق کار ایجاد کنم و پلانش رو با هم بکشیم، ببینیم چه بخشایی داره، چه کارهایی رو باید انجام بدیم. خب میام از مورتم یا تمپلیت یا از اینجا آفیس لیاوت انتخابش میکنم. میتونم بگم تو روی چه شرایطی باشه، میگم متریک باشه، منتظر میمونم تا برام ایجاد بشه. خب صفحه که برای من ایجاد شد، یه مقدار اسکرول میکنم بیاد این ورتر که شیپ دیتام رو داشته باشم. اگر نبود ویو تاسک پن شیپ دیتا میتونید فعالش کنید. خب میرم داخل سندم. اگه دقت کنید مقیاسمون مورد داره. برای اینکه اصلاح بشه وارد منوی دیزاین میشم، از پیج ستاپ میام اینجا یه دونه دراوینگ اسکیل داره، میگه مقیاستون رو چی باشه که بسته به کاری که میخواید انجام بدید میتونید اینجا تعیینش کنید. من میگم 1:50 باشه، 1:50 باشه. خب اوکی رو که میزنم این متراژ برای من تغییر میکنه و من میام فیت رو میزنم که کاغذ من وسط، پیج من وسط قرار بگیره. این یه مقدار کوچیکش میکنم که اینجا بهم بهتر نمایش بده. سمت چپ رو اگر دقت کنید یک سری موارد هستش که داره به من نمایش میده، میگه اگر اتاق داری باید از این استفاده کنی، اگه میخواید دیوار اتاق تیشک داشته باشی از این، و باقی موارد رو که در واقع دارید مشاهده میکنید. ولی زمانی که شما میخواید یه دونه در واقع پلان مبلمان بکشید، باید یه سری مبلمان اضافه کنیم دیگه. پس بریم با هم اقدام کنیم برای این موضوع. روی مور شیپ میزنم، میام پایین مپس اند فلور پن رو میزنم، بیلدینگ پلان رو میزنم و میام یه دونه آفیس اکیوپمنت رو میخوام که برای در واقع مبلمان دیجیتالی مثلا کامپیوتر و اینها هستش، چون میخوام اتاق کار ایجاد کنم دیگه. یه دونش این میشه، یه دونش هم میشه اگه اسمشو پیدا همینه، آفیس فرنیچر. خب این دوتا تیکش روشن باشه. اوکی، برای من الان جفتش تیکش روشنه که اینجا میاد این پلان مبلمان منه و این هم پلان تاسیس دیجیتال من، یعنی ابزار دیجیتال من هستش که میتونم ازش استفاده کنم. در واقع توی معماری میگن مبلمان دیجیتال و مبلمان مسکونی. خب من هر دو رو الان پس دارم. اوکیه، میتونم بیام. حالا اینجا موارد دیگه هم داره، مثلا شما میتونید بیاد از اینجا ابعاد و اندازه و اینها رو هم بهش اضافه کنید. اگر خواستید میتونید استفاده ببرید. من میام روم رو میگیرم، اتاق رو میگیرم، درگ میکنم میندازم. میخوام اندازه کل این باشه، اصلا یه ذره کوچیک‌تر مثلا میذارمش اینجا. این که بخواید حالا فیت این بشه یا نشه به خودتون ارتباط داره. من نمیخوام فیت باشه، میخوام تقریبا وسط یه اتاقی رو ایجاد کنم. اوکی. خب میخوام این اینجا قرار بگیره. اینجا رو اگه دقت کنید ابعادو داره به من نمایش میده که من اینجا هم دارم میبینمش. بخوام میتونم بیام اینو کنم 11 اینتر رو که بزنم یه مقدار افزایش پیدا میکنه و به 11 تبدیل میشه. میتونم بیام این رو بکنم 9، یه ذره کوچیک‌تر میشه و به 9 تغییر میکنه. 9 متر در 11 متر این رو ایجاد کردم. حالا چند تا نکته رو بهتون بگم. مثلا من میخوام اینجا میام میز و کار رو میذارم، این پایین درب ورود رو میذارم. میخوام اصلا اینجا یه دیوار داشته باشه. خب اینجا این دیوار رو میارم اینجا. کنارش اگه دقت کنید یه دونه دایره داره که من با درگ کردم میتونم اینو تغییر بدم. انتخابش میکنم حالت سلکت داشته باشه. دوباره عددش رو اینجا هم میتونم بیام تعیین کنم. اوکی. اسخای میکنم، میام این رو میذارم روی 4. درست شد، بالاخره درست شد. خب میذارمش روی 4. حالا اگر من بخوام این دیوار عمود بکشم، اینجا دیوار عمود نداره. خب میام این رو درگ میکنم، میگیرم میکشم میندازم اینجا. این رو هم درگ میکنم، میگیرم میکشم میذارم اینجا. نگاه کنید خط راهنما برای من روشن شده که دیواری که داری ایجاد میکنی صاف هستش. اوکی. میام در براش ایجاد میکنم، مثلا یه دونه در اینجا میذارم. خب
حالا ممکنه شما میخواید در رو مثلا این ور بذارید، نگاه الان در که درست قرار گرفته دیگه، باید رو به دیوار باز شه. اوکی، حالا من مثلا میخوام بیام در رو اینجا قرار بدم و از این ورم باز شه. انتخابش میکنم به حالت سلکت در بیاد. بعد از منوی هوم یه پوزیشن داریم که میایم پایین، فلیپ داره، با فلیپ دب رو چرخوندم و حالا میتونم بیام دوباره انتخابش کنم، مثلا یه ذره بیارمش این ورتر، یه ذره بهتر قرار بگیره. میتونم بیام پنجره رو انتخاب کنم، هر جا که مد نظرم هست پنجره بذارم، میبینید. بعد میتونم بیام اندازش رو تغییر بدم، میتونم بیام یه دونه در دولنگه بذارم، مثلا من میخوام این پایین در دولنگه قرار بگیره. همه اینها رو دارم تک تک فقط در حد تست مثلا قرار میدم، شما ببینید که به چه شکلی میتونید این کار رو انجام بدید. میتونم بیام داخل سندم مثلا برای مبلمان اداری یه دونه مثلا کانتر میخوام اینجا باشه، اوکی، و یه دونه هم مثلا اینجا دو تا صندلی باشه برای انتظار، مثلا کاملا شخصیه دیگه دیزاین کردنش. این هم با این شکل، با این فلش که اینجاست میتونم بچرخونمش، بیارم بذارم اوکی، بذارمش اینجا. یه دونه هم میز براش بذارم، میچرخونم، اینا میذارم اینجا، یه مقدار دیگه هم میچرخونم که توی یه جهت قرار بگیره. دقت کنید الان خب طبیعتش اینه که صندلی زیر میز قرار بگیره دیگه، الان درسته، ولی اگر چون اول صندلی رو گذاشتیم بعد میزو، اگر اول میزو گذاشتیم بعد صندلی هیچ فرقی نمیکنه بچه‌ها. انتخاب ارنجش رو میارم بالا، میارم رو، اومد رو میز، فرض میکنیم اینجوری شده، میزنم سنت تو بک، رفت پایین، هیچ فرقی نمیکنه. اوکی، حالا میام یه مقدار کنترل رو نگه دارم، زوم میکنم، میرم وارد مبلمان در واقع دیجیتال هم میشم، میام این رو میچرخونم، کیس هست اینو میذارم اینجا، مانیتور، این مانیتوره، دوباره این رو هم میچرخونم، این رو هم اینجا قرار میدم، کیبورد میچرخونم. جهت ها رو دقت کنید، مهمه ها بچه ها، دقیقاً دکمه ها و اینها رو دقت کنید درست قرار بگیره. اینم موسش به نظر من یه ذره بزرگه، میتونه کوچیک‌تر هم باشه. اوکی، اینم اینجا قرار بگیره. اوکی، بعد دیگه چی میخوایم؟ اینجا چیزی نمیخوام، برمیگردم میام این سمت، اینجا یک کانتر دارم، میام یه دونه تلفن داره اینجا قرارش میدم، مثلا اینجا پشتیبانمون یا نگهبانی مثلا قرار داره اینجا میتونه صحبت کنه دیگه. هر موردی که باشه حالا میتونید تک تک توی این موارد و توی این ابزارها من یه فیت تو پیج بزنم، انتخاب کنید و استفاده کنید. حالا مثلا اینجا میخوایم یه دونه سرویس بهداشتی ایجاد کنیم، میام اینجا مینویسم اینم اگه پیدا کنم، توالت رو سرچ کردیم یه دونه پیدا کردم، مثلا اینو اینجا میذارم. بعد خب شما داریم از بالا میبینیم دیگه، مثلا میتونم بیام یه دونه از این حموم‌ها مثلا اینجا بزنم، راه به حموم. اینجا میتونید به این شکل شما در واقع اگر دارید پلان میکشید از بالا دارید میبینید، باید به این شکل مدیریت کنید. اگر نداشتید نما میکشید میتونید مثلا از حالت برش هم استفاده کنید اینها. اوکی، اینو پاکش میکنم، برمیگردم داخل این پنجره، میخوام 2 تا پنجره دیگه اضافه کنم، یه دونه برای اینجا و یه دونه پنجره هم اضافه کنم برای اینجا. میخوام اینجا هم نوری داشته باشه ولی اینجا نمیخوام نوری داشته باشه دیگه، چون چیزه در واقع اینجا داره با کامپیوتر کار میشه، کنارش نور باشه بهتره، پشتش نور نخوره. میتونم بیام توی ابزارها و مبلمانی که دارم، مثلا این صندلی
مهمان رو هم میتونم بیام بچرخونم، به عنوان صندلی انتظار اینجا قرار بدم و مثلا یه دونه این صندلی گرداب از این میزای گرد اینجا باشه، یه دونه هم اینجا باشه. خب کنارش خطوط راهنما فعال شد که داره به من نمایش میده که در واقع اندازه دوتا شیپ به یک اندازه اعمال شده. خب اینم میچرخونم، اینجا قرارش میدم، اینجا میام یه دونه هم اینجا قرار میدم. مثلا حالا یه مجموعه‌ای که حالا یه فضای فرم پر کردن و اینها رو داره که اینجا میتونن ازش استفاده ببرن. همین کلیات کار این که شما بتونید با این بخش ها استفاده کنید. حالا هر کدوم از اینها رو که من انتخاب کنم اینجا حتی میتونم بیام تغییرات سایزش رو هم اعمال کنم. مثلا اینو بزنم روی 800، میبینید چقدر بزرگتر شد. میتونم بیام بزنم روی 200. اوکی، من دو تا کنترل زد میزنم برگرد به حالت قبلی. اینو خواستم بگم که از سمت راست هم شما میتونید تغییراتتون رو اعمال کنید.